جول یه مرد شاد بود تا اینکه اتفاقای وحشتناکی براش افتاد. چرا مردی؟ سختی روزگار از این بدبخت یه مرد ساخت که میتونه بدون سلاح بزنه ننه همه. سلام شیطون بلا، اسم من پوریاس و برگشتم با یه ویدیو چالشی دیگه. اگر از چالش‌های ویدیو گیمی لذت میبری، من کارم ساخت اینجور ویدیو هاست، پس صبر کن که از ویدیو بعدی عقب نمونی. خب حالا بریم با خودمون چندیم. شاید با خودت بگی که کلیکرها رو چجوری میخوای بکشی بدون سلاح، یا اینکه چطوری میخوای این هیولای بیشاخ و دوما بدون سلاح بکشی. صبر داشته باشی، به همه اینا قراره یه جواب درست بدم. پس شل کن و از دیدن این ویدیو لذت حلال رو ببر. حالا بذار قواعد بازی رو واسط بگم. من نباید از کلت، شاتگان و نایف استفاده کنم. خب حالا تو همچین شرایطی چی میتونه منو از این محفظه نجات بده؟ خب تنها چیزایی که منو میتونن هولم بدن که این چالش رو پیش ببرم مخفی کاری و مشتزنیه. البته میتونم از چوب و بیسبال و یا شیشه استفاده بکنم، چون خیلی نمیشه سلاح حسابشون کرد. هرچند همین جوریش هم خیلی چالش شخمی تخیلیه، اما خب ما تنمو میخواه برای اینجور کارا داشته گلم. من روی استاندارد دارم این چالش رو میدم، چون از نظرم همین جوریش هم غیر ممکن به نظر میاد. الان شاید بگید که چرا روی درجه سختی های بالاتر نرفتی؟ خب جواب من به شما اینه، شما بخواید رو همون استاندارد هم بازی رو پیش ببرید اشکتون در میاد، چون خیلی از انمیا جوری دیزاین شدن که با سلاح کلکشون رو بکنید، نه اینکه بخواید با مش برید سراغشون. اگه میخواید بدونید که من چه سختی رو تحمل کردم، حتما شما بعد این ویدیو با این قواعد وارد بازیش رو امتحانش کنید، ببینم چقدر میتونید دووم بیارید. راستی بچه اون لایک و یه نوازش بزنید که خیلی ازتون تایمی نمیگیره، ولی به من یه انرژی میده که حتی نمیتونید تصورش رو بکنید. یه کامنت انگلیسی هم برام بذارید تا لایکاتون نپره. بریم برای ادامه کار. خب ببین، درسته که گفتم خیلی اوایل سخت نبود، اما کور خوندی. اونجایی که بعد آدمای رابرتو سلاخی کنید، انقدر در جای ناجور خوردم که حد و حساب نداره. اونجا فهمیدم که اگر قرار سر اینا گیر کنم، برای کلیکرها قرار چیکار بکنم. خب اینو تو ادامه مسیر کاملا میفهمیم. یه خورده جلوترش رو این هولو برو تو گلو بدون اینکه کسی بخواد بفهمه وجود خارجی دارم ردش کردم و در کل ما راضی بودیم، خودم راضی بود. اینجوری بخوام بهتون بگم که این نرخ بالا پایینی داشت و خب میدونید یه جایی که داشتم حال میکردم بازی میرید بهم، موقعی هم که داشتم از زمین خورد میشدم بازم بازی میرید بهم. انتظار بیشتر از این هم نباید داشته باشی به هر حال. آها راستی اینجا رو جای انداختم، این رانرای بیچاره جز مظلوم ترین دشمنای بازی هن، چون نه سلاحی دارن نه چیزی. همین که اگر تعدادشون کم باشه میشه راحت با مشت و لگد از این عزیزای دل پذیرایی کرد. دقت کنید وقتی که تعدادشون کمه. حالا جلوتر به همه اینا میرسیم، ولی خب قرار همه اینا رو بهتون نشون بدم، مثلا دشواری نداریم ما اینجا که خیلی هم عالی. البته همراهایی که با هم بودن میتونستن خیلی بهم کمک کنن تا اینجا رو بهتر رد کنم. البته راجع به الی خانم صدق نمیکنه این موضوع، چون میره یه جا وای میسته و فقط به روحتون ظلم میزنه. اما خب هرچی باشه بهتر از این انسگه. این باز حداقل دزدیده نمیشه دیگه، استرس صدمه خوردنش هم تحمل نمیکنید. بخش شب که یه مش سرباز میومدن تا این سه تا بنده خدا رو مورد عنایت الهی قرار بدن، با اینکه فکرشو نمیکردم ولی به طور خیلی عجیبی اینجا رو بدون اینکه حتی یه نفر بفهمه تونستم به اتمام برسونم و خیلی خوشحال بودم، تا اینکه گیر یه مش کلیکر تخماتیک و بیشرف افتادم. این حروم باستنیا میتونستن در کسری از ثانیه منو یامم بکنن. تازه این تمام قضیه نبود، من به هیچ شما نمیتونستم بهشون مش بزنم، چون همون لحظه منو میگرفتن و مورد تجاوز قرار میدادن. خب آره دیگه، من غیر از یه ناموسن. خب من تا اونجایی ممکن از مخفی کاری استفاده میکردم که نخوام خیلی با اینا گلاویز بشم، چون خب طبیعتا وقتی که یه کار به ضرر اون شخصه انجامش نمیده دیگه، مگه نه؟ البته من اینجا رو نتونستم کاملا بدون استراحت بکنم، چون باید یکی میرفت و اون نردبون رو میداد پایین و خب برای انجام این کار باید یه دونه کلیکر حداقل بکشید. من خیلی سعی کردم اینجا رو بدون استراحت بکنم، اما مثل قسمت نبوده. بخشی الی و تس از جول جدا میشن. خب از شانس خوب ما شیرم تو این شانس فقط کلیکر اینجاست و از طرفی هم پدرسگ دقیقا داشت همون جایی را میرفت که من میخواستم واردش بشم. اما خب
فکر می‌کنی من همینجا متوقف شدم و عقب کشیدم؟ البته که نه. خب یه دونه شیشه انداختم به طرف مخالف و از اون جایی که اونا کور بودن و فقط میتونستن بشنون به صدا جذب میشدن، رفتن سمتش، من رفتم همون جایی که باید میرفتم و خب آره دیگه همه اون مانا رو ردش کردم. اما با یه صحنه مواجه شدم و دیدم دارن با الی و تس کارهای ناجالب میکنن. منو جل غیرتمون زد بالا، با مشت رفتیم سمتشون. اونا قوی و زیاد بودن، خیلی هم ضربه‌های بدی میزدن. سر همین استراتژی رو عوض کردم، به جای که صاف برم تو دلشون میادم عقب، بعد با 2 میرفتم سمت انمیا، ضربه‌های سنگین میزدم. خیلی استراتژی جوابی هم بود و تونستم اینجاشو با فهمیدن نمودار ضربه زدن ردش بکنم و خب خیلی حس غرور میکردم. حقیقتشو بخوای تازه داریم یواش یواش به جای بد داستان میرسیم. اینجور خدای خیلی دل و جرأت داره انصافا، چون ما دست خالی میره تو دل یه مش سرباز مسلح و کاربلد. انصافا خیلی باز داره این لعنتی، مگه نه؟ البته خب بعضی از جان نمیتونست این خر بیفته به جون دشمنا، بالاخره یه جایی هم باید بدونه که کسی از حضورش بوی ببره، از یه جاهای عبور بکنه دیگه، مگه نه؟ خب حالا یه خورده سرعت بدیم به ویدیو. راستی داشتم اینجا رو جا مینداختم. وقتی توی تله بیل گیر میکنی، من قبل از این که بخوام اینجا رو رکورد بکنم متاسفانه هیچ جوره نمیشد بدون سلاح اینجا رو رد کرد. اینو بارها امتحانش کردم و خب متاسفانه به هیچ جایی هم نرسید، چون نمیشد تو این شرایط که همه چی برعکسه مش زد و خب کامپلت غیر ممکنه. حتی اگه غیر ممکن هم نباشه، بعد از اینکه الی یه بخش از تنابو میبره جل بالا میره و نیاز به مش زدن نیست، اما باید از فاصله دور از الی محافظت بکنید. دیگه واقعا اینجا رو دستتون بهشون نمیرسه و خب یه کارش هم نمیشه کرد. راستی برعکس بین این حرفایی که دارم میزنم، اگر لایک های این ویدیو به 100 تا برسه و کامنت ها به 70 تا، سریعا میرم برای پارت دوم ببینم چیکار میکنید دیگه. بریم برای ادامه ویدیو. بخش مدرسه بعد دهنی ازم صاف کرد، چون هم جونم کم بود هم تعدادشون زیاد بود. همین که هر چی کلیکر سگ بود ریخته بود اونجا. دیگه واقعا با هزار جور بدبختی خودم رو از اینجا عبور دادم. حالا بریم سراغ یه مرتیکه کلافبوس که ایشون باشه. من خیلی بهش مشت زدم، بارها چرخوندمش دور خودم تا اینکه بهش مشت بزنم و کار جمع بشه، اما خب بدبختی ما تمومی نداره. دوتاش میومدن از یه طرف دیگه انگولکمون میکردن، بعد تا حواسم پرت میشد این مرتیکه کلافبوس منو میگرفت و تیکه تیکم میکرد. من تصمیم گرفتم اول برم سراغ نوچاش بعد برم سراغ خودش، اما خب با اینکه خیلی امید زیادی داشتم ولی با این وجود همشونو نتونستم بکشم و خب آره دیگه اینجوری داستان. خب نکته که هست اینه که بیل اصلا به درد نمیخورد. درسته یه موقعی شلیک میکرد، اما خب همشون بیفایده بودن. پس تصمیم گرفتم که با کولت ضربه‌های نهاییشو بزنم و خب واقعا هم بیشتر از این نمیشد کاری انجام داد. بالاخره وقتی میرسه که ماشین رو راه بندازیم و بریم سمت یه شهر جدید. خب وقتی شما دارید با این بدبخت ماشین رو هول میدید، هرچی موجود هست و نیست میاد سراغتون تا خونتون رو بریزه. خب اینا مشکلی نبودن، ولی اصل قضیه از این کلیکرها شروع میشه. باور کنید یا نه تمامی بدبختی اون از همینا بود. وقتی که چوب بیسبال داشتم خیلی کارم واسه کشتنشون راحت تر بود و خیلی کار سختی نبود کشتنشون، ولی امون از اون وقتی که میخواستم بدون چوب بیسبال برم واسه شون، خب من مجبور بودم تو این راه یه دونه کلیکر رو با کولت بکشم، چون نمیشد ازشون عبور کرد متاسفانه. اما فقط اون بود و یعنی بقیه رو با همون مشت و لگد میتونستم از پا در بیارم. بالاخره ماشین استاد خورد و میتونستیم بالاخره وارد یه شهر جدید بشیم. توی این مسیر از بیل خداحافظی کردیم، اما شهروندای بیشور مثل این که خیلی مهمون نوازی بلد نبودن. جولم حقیقتا خیلی خوب از خجالتشون در اومد. حقیقتا اینجایا خیلی حرومزاده تر از اون قبلیان، چون یهویی حواست نیست یارو عین چی میاد پشتت سبز میشه، اونم تازه با شاتگان یا یه سلاح خیلی خطرناک. اما خب جل همه رو میماله با اینکه دست خالیه. میرسیم به یکی از سخت‌ترین جای بازی، اونم بخشی که باید به الی شلیک کردن یاد بدید. حالت عادی خیلی کار خاصی نداره اینجاش، اما وقتی که پای این میاد وسط که باید با دست خالی برید سراغ یه مش بیخامه سلاحدار، یه خورده تن و بدن آدم میلرزه.
حداقلش الی یه کمکایی میکنه و ما رو بین یه مش عوضی رها نمیکنه. تا یه جایی رو من مخفی کاری پیش رفتم، ولی از اون جایی که حوصله‌ام سر رفته بود سر همین تصمیم گرفتم که بهشون هجوم ببرم، چون فهمیدم اینجوری فایده نداره و اون نامردا با یه سلاح می اومدن سمت یه مرد بدبخت بدون سلاح، ولی از بس که ذهنش کار میکرد تکی زد همه رو مالی، البته با مشتای جذابش. اینم باید اضافه کنم که الی هم یه کمکایی کرد انصافاً. میرسیم سر یکی از ترسناکترین بخشا، یعنی اون فاضلاب لعنتی با جول. اینجا با بی‌ناموس‌ترین دشمن بازی برای اولین بار مقابله میکنیم. بی‌شرفا با هم دیگه هماهنگ میکردن دست جمعی بریزن سرم و وقتی که یه نفر بودن فرار میکردن و خب این قضیه خیلی تو مخی بود حقیقتا. فکر کنم فهمیدید چه فازی دارن این هیولای کثافت. حالت عادی میشد یه دونه گوله بزنید تو سرشون و تمام، ولی وقتی که دست خالی بودی اینجاش جهنم میشد واسه یه آدم. حالا فکرشم بکن که این گندبک به این جمع اضافه بشه. البته قبلش یه دستگیره بود و خب به اون دست زدم، کارتو برداشتم. حالا میفهمی در ادامه چرا این کارو کردم. رفتم برقو وصل کردم و سریعا رفتم سراغ دری که با کارت باز میشد. حالا نکته قضیه اینجاست، یه استاکری اونجا وایستاده بود و از طرفی هم این جل احمق در کمال خونسردی از کارت استفاده میکرد. بارها سر این قضیه مردم تا یه تصمیم گرفتم تا یه جای بکشنمش. خب برم در رو باز کنم و برم که خب این قضیه هم کار کرد. این بود از پارت 1. اگه میخواید پارت 2 رو ببینید حتما لایک این ویدیو رو به 100 تا برسونید و کامنت های این ویدیو رو هم به 100 تا برسونید. ویدیو قبلی اینجا میاد، اصلا از دستش ندید. مرسی از نگاه قشنگتون. شیطون بدای من. میبینمتون تا یه ویدیو بعدی.